سلام عرض کنم خدمتتون با جلسه 15 از آزمون دوره محاسبات درس استاتیک در خدمتتون هستم. قراره توی این جلسه در مورد تجزیه بردارها صحبت کنیم. قبلا توی 2 بعدی و 3 بعدی اون رو توضیح دادیم. امروز می‌خوایم سری مثال رو با هم ببینیم و بتونیم تجزیه و تحلیل این بردارها رو یاد بگیریم، تجزیه مؤلفه‌هاش رو یاد بگیریم تا اینکه یکی از مهمترین بخش‌های استاتیک رو و پایه‌ترین بخش‌ها رو یاد بگیریم تا بتونیم ادامه بدیم و مبحث رو جلو بریم. قبل از اینکه بخوام آموزش رو شروع کنم ازتون خواهش می‌کنم که اگر ویدیوهای ما رو در یوتیوب تماشا می‌فرمایید کانال ما رو سابسکرایب کنید، ویدیوها رو لایک بفرمایید و اگر ویدیوها رو در آپارات تماشا می‌کنید کانال رو دنبال کنید، ویدیوها رو لایک بفرمایید تا حامی ما در ادامه این مسیر و ضبط این آموزش‌ها باشید. خب این وقفه میریم سراغ پاورپوینتمون. دوره آموزش استاتیک جلسه 15 تصویر کردن بردارها. خب یک سری شکل آماده شده برای شما که بتونید تجزیه بردارها رو کاملا یاد بگیرید. در شکل اول که شما می‌بینید یک نیروی به یک المانی وارد شده. المان منه این نیروی F بهش وارد شده. شکل رو از سمت چپ به سمت راستی رو. خب یه برداری داریم. شما یادتونه ما یک محور X و Y داشتیم. برداری که اینجا داشتیم و بلد بودیم چجوری تجزیه کنیم به بردارهای X و Yش، به مؤلفه‌های X و Yش تجزیه می‌کردیم و توضیح دادیم. الان نگاه کنید یک زاویه بتایی داریم که این خب باید بچسبه به یه محوری. این محور رو میکشم و محور بعدی رو بهش عمود میکنم. دقت بفرمایید. وقتی میخوام برای این شکلم فرمول بنویسم چی بنویسم؟ بنویسم fx مساویه f سینوس بتا و fy مساویه f کوسینوس بتا. خب بریم سراغ شکل دوممون. من xش رو ادامه بدم. این یه xی دوباره داری از جایی که بردار داره نمیتونم بیارمش تو این راستا چون باید به راستای المانم داره نیرو وارد کنه. پس من تو این راستا و این راستا نیرومو نیازی ندارم. اینجا نیاز دارم چقدر به نیروم به المانم نیرو وارد کنه. در این راستای المان و در این راستا. حالا اینکه در فشار یا کشش قرار میگیره رو جلوتر با هم بررسی میکنیم با این نیروها، ولی فعلا بده این نیرو داره به این شکل به این واردش به همچین حرکتی رو به این اعمال میکنه. خب در جهت x چقدر؟ در جهت y مون چقدر باشه؟ خب خیلی ساده است. fx میشه f کوسینوس بتا، fy میشه f سینوس بتا. اما یه چیز یادت باشه اینا یه علامت منفی میگیره. حالا این علامت منفی که به خاطر کشش و فشار و اینا اتفاق میفته چیه رو من جلوتر بهت دیگم. الان فقط میخوام اینو یاد بگیری که این در حقیقت فقط به چه صورتی تجزیه میشه بردارهاش، هیچ چیز دیگه ای نمیخوایم یاد بگیریم. اینجا یه وایی دارم، جمع ایکسی دارم، درسته؟ میخوام تجزیه کنم دیگه این بردار رو. خب پس من الان چی رو نیاز دارم؟ الان این زاویه رو نیاز دارم. الان میدونیم این زاویه بتا با این زاویه میشه پی، همون 180 درجه، درسته؟ 180. پس اگر این زاویه رو اسمش رو بذارم آلفا، درسته؟ آلفا هم چی میشه؟ میشه پی منهای بتا.
درسته؟ پی منهای بتا میشه آلفا این. حالا اگر من اینجا بخوام یه اف ایکسی رو بنویسم میشه اف سینوس پی منهای بتا و یه اف وای رو بنویسم میشه اف کوسینوس پی منهای بتا. خب بریم جلو، برسیم سراغ این شکل. این شکل که دو تا المان به شما داده، یعنی یه المانه که به صورت در حقیقت خطی حرکت نکنه، اومده اینجا شکست داره. تو نمیتونی فقط اینجا بگی توی این مؤلفه، تو باید دیگه تو کل این سیستم. پس یه وای این شکلی داره، من برای بلندترش رو میکشم، بذار من از خط استفاده کنم. یه وای این شکلی داره، یه ایکس این شکلی هم داره، درسته؟ این وای همه یه ایکس این شکلی رو هم دارم. حالا من بذاره این وری میکشم، این یه وای، این یه ایکس. این الان کل المان تو این دستگاه قرار گرفته که زاویه ای داده، گفته از وای تا ایکس من این تیکه میشه چی؟ این تیکه میشه بتا، درسته؟ اینجا برام کشید. حالا من اگه بخوام اینو که تو کل این دستگاه رو بیارم بذارم اینجا، این دستگاه رو آوردم نیوردم در راستای اون المانه، فقط دستگاه رو آوردم اینجا قرار دادم. میدونم کل این دستگاه بتاه، درسته؟ و چی رو دیگه ازش میدونم؟ میدونم این زاویه میشه بتای منهای آلفا، درست شو؟ بتای منهای آلفا میشه این زاویه. خب بتای من بوده 90، یه آلفایی هم داشتم، بتای منهای آلفا میشه این زاویه. حالا بیم چی رو ازش دستیاریم؟ الان بتای منهای آلفا رو داریم، اف رو هم داریم. پس اگه اف رو بخوام بیارم تو این دستگاه مختصات، خیلی ساده میتونم این کار رو انجام بدم. میگم اف ایکس من مساوی چی میشه اینجا؟ میشه اف کوسینوس بتای منهای آلفا و اف وای من میشه اف سینوس بتای منهای آلفا. این نکته دارتر بود چون تو دو تا شکست داشتی، بقیه فقط یه المان داشتی، آوردی ایکس و ایگرگ رو قرار دادی در راستای المان، کار رو انجام دادی. اینجا کل المان رو بردی توی ایکس و وای، یه دستگاه کلی گذاشتی، ایکس و وای تو انتقال دادی اینجا، زاویه مکملش رو به دست آوردی، بتا رو منهای آلفا کردی، متممش رو به دست آوردی، بتا رو منهای آلفا کردی و فرمولاش رو تجزیه کردی و نوشتی. این اسلاید رو تو ذهنت داشته باش، تمرین کن تا جلسه آینده. نکته کامنتی از زیر ویدیو واسه من بذار، حتما پاسخ میدم بهتون. سابسکرایب هم فراموش نشه. تا جلساتی شما رو به خدای بزرگ سپارم. خدا نگهدار.